به یوتیوب چنل من خوش اومدین. اسم من ریحانه است. الان 11.5 ساله که به آمریکا مهاجرت کردم. الان امروز کجام؟ من الان آدم چند روز LA برای کار. کلا برای کارم سفر زیاد میرم، حداقل ماهی یه بار. معمولا سفرهایم که میرم کار سایت، یعنی یه ساختمان یا یه چیزی مربوط به کارمون، یه اتفاقی افتاده که انجام میدم. هدف من از این که این یوتیوب چنل پرسونالم رو شروع کنم اینه که من جلوی دوربین راحت حرف بزنم، ولی کلا راحت تر حرف بزنم. یه چنل دیگه دارم که مربوط به کار تخصصیمه. البته اون پرسونال نیست، از این چنل های بدون چهره است که یه جور دیگه اداره میشه. اولین ویدیوهایی که میخوام راجبش حرف بزنم ماجرای مهاجرت خودم، این که اصلا چرا تصمیم گرفتم مهاجرت کنم، چه کارهایی کردم که به این هدف مهاجرتم برسم، حالا بعد مهاجرت چطور، که بعد مهاجرتم باز دوباره تقسیم میشه به 2 بخش اول بخش تحصیلمه. اولش تا اون 4.5 سال اول که مهاجرت کرده بودم دکترامو میخوندم تو دانشگاه، اون یه نوع شرایط زندگی بود. بعدش هم که کارمو شروع کردم که الان تقریبا 7 ساله که کار میکنم. خودم عمران خوندم، لیسانس عمران امیرکبیر خوندم و مسترم هم حتی از ایران گرفتم، دانشگاه تهران سازه، و برای PhD اومدم آمریکا. PhD هم دوباره تو ساز است. دلیل اصلی که تصمیم گرفتم مهاجرت کنم راستش نمیدونم، ساده شروع نشد. ما یه گروه دوست بودیم، دوست که یعنی پارتنر خودم با یه سری دوست و فامیل اون بودن، یه گروه دوستی 6-7 نفری بودیم. و این 2 از دوستامون گرین کارت برنده شدن و قرار شد که برن آمریکا. اونا که قرار شد برن آمریکا ظرف 1 سال بگم یهو هممون به فکر افتادیم که اوکی اینا که برن دیگه، نمیدونم بحث اینم نبود که دور همی و اینا نمیتونیم داشته باشیم، ولی یه جورایی یه چیزی تو ذهنمون انگار تکون خورد که شاید ما هم بد نباشه فکر کنیم به رفتن. این در واقع شروع اون تصمیم بود که بعد از اون لحظه‌ای که تصمیم گرفتیم شاید 1 سال و نیم بعدش خودمون اومدن، یعنی فاصله رفتن دوستامون با اومدن ما، یعنی تقریبا همه دوستا تقریبا بین 1 سال و نیم طول کشید. پروسه اصلی این اینکه چجوری حالا اپلای کردیم، تصمیم گرفتیم که بریم و تصمیممون این بود که همین آمریکا رو بریم، مثلا دیگه به اروپا و کانادا و هیچ جای دیگه هم فکر نکردیم چون دوستامون داشتن میرفتن آمریکا. بعدش دیگه مرحله اولین بود که اول یه سری دانشگاه رو انتخاب کنیم، بعد بهشون یه سری استادا رو تو اون دانشگاه ها انتخاب کنیم، به یه سری استاد ایمیل بزنیم، بعد ببینیم کیا بهمون جواب میدن، بعد بر حسب اون جوابایی که میگیریم از اون لیستمون انتخاب کنیم. لیست اولم نمیدونم دقیق چند نفر بود، تصمیم این بود که مثلا حدود 10 دانشگاه رو فکر میکنم بزنیم.
5 تا یا 10 تا. بعد دلیل لیست اولیه‌مون بزرگتر بود، نزدیک 20 تا بود. بعد توی این 20 تا دانشگاه هم یه رنجی از یه گروهی از دانشگاه‌های مختلف داشتیم. یه سری دانشگاه‌های خیلی خوب بود که احتمال قبول شدنمون توش کمتر بود چون یه ذره رقابت توشون بیشتر بود. یه سری دانشگاه‌های خیلی خوب بود، یه ذره انقدر سخت نبود که بریم تو، یه ذره متوسط تر بودن. و یه سری دانشگاه‌های مثلا راحت تر. خلاصه این دانشگاه رو یه لیستی انتخاب میکردیم، استاد میگشتیم توشون، میرفتیم توی وبسایتاشون، ریسرچ هاشون و اینا رو نگاه میکردیم و بعد تصمیم میگرفتیم که مثلا اگه علاقه داریم و اینا بهشون ایمیل بزنیم، بعد ببینیم که جواب میدن یا نه. وقتی هم که میگم ما، یعنی خب فکر کنم در 4 نفر بودیم که بعد این 2 تا دوستامون که رفتن انتخاب کردیم، من و پارتنرم، برادرش و دوست دختر برادرش، یعنی نیمه فامیلی و دوستی بودیم. بعد پارتنر خودم هم که هازبندمه در واقع، اونم خب هم رشته من بود، یعنی خب یه ذره از این نظر راحت تر بود چون در واقع یه سری دانشگاه رو شبیه هم میتونستیم انتخاب کنیم. هدفمونم این بود که واقعا اگه میشه توی شهر بگیریم، ولی مثلا باز بودیم به این که حالا اگرم 2 تا شهر شدم اوکیه، مثلا برای شروعش اوکیه، بعد مثلا میتونیم موو کنیم. پارتنر خودم چیز بود، اون مستر نداشت، اون داشت برای مستر اپلای میکرد، من برای پی‌اچ‌دی. و بالاخره فکر کنم شروع کردیم به ایمیل و این چیزا دادن. 5 تا یا 6 تا چقدر دانشگاه رو انتخاب کردیم، بر حسب اینکه بعضی‌هاش استادا جواب داده بودن، بعضی‌هاش هم تصمیم گرفتیم مثلا جزء علایقمون بود که مثلا اوکی من این دانشگاه رو میخوام، بذار اپلای کنم. بعد دیگه برای تافل و GRE ثبت نام کردیم و شروع کردیم یه ذره درس خوندن براشون که مثلا امتحانشون رو بدیم، که اون امتحانا رو هم دادیم. بعد دیگه همه چی رو اپلای کردیم و اینا. بعد تا جایی که یادمه برای پاییز، ترم پاییز داشتیم اپلای میکردیم و فکر کنم تقریبا از تابستون قبلش شروع کرده بودیم این پروسه رو و فکر کنم جوابای دانشگاه رو شروع میکردن از بعد ژانویه فوریه کم کم میدادن دیگه، مارچ و اینا دیگه تقریبا جوابا میومد. تا جایی که یادمه، اینا مال 12 سال پیشه، خیلی دقیق یادم نیست که چجوری بود. آره دیگه. بعد این دانشگاه ها هم که انتخاب کردیم و بعد یه سری استادا جواب دادن که مثلا آره اپلای کن و اینا. بعد دیگه سابمیت کردیم، همه چیزا رو فرستادیم برای دانشگاه دیگه، از چه میدونم معدل و این ریز نمرات دارم سعی میکنم کلمه انگلیسی نندازم ولی ممکنه بندازم، سعی میکنم که اصلاحش کنم اگه کچ کنم خودم. بعد آره دیگه، بعد این همه این مدارک و اینا رو فرستادیم و دیگه فکر کنم حوالی ژانویه اینا دیگه همه چیزا تموم شده بود، همه چیزا رو فایل کرده بودیم، فرستاده بودیم و بعد منتظر جوابا بودیم. بعد دیگه جوابا شروع کردن اومدن، حالا یه سری ریجکتی ها، یه سری هم قبولی و اینا شروع کرد اومدن، تا فکر کنم یه استادی که همون بعد استادی شد که همون دانشگاه انتخاب کردم تو شیکاگو، به من ایمیل زد که به از رزومم خوشش اومده و میخواد با هم مصاحبه کنه. بعدش اتفاقا استادی هم بود که من بهش ایمیل نزده بودم. بعد منم که خوشحال شدم که بهم ایمیل زده و اینا. تو اون دانشگاه به یه استاد دیگه ایمیل زده بودم. بعد این استاد با من قرار
مصاحبه گذاشت، مصاحبه اسکایپ. بعد دیگه منم دیگه گذاشتم اون قرار رو. بعد با هم حرف زدیم. بعدش خیلی استاد خوب بود. یه خانومی بود که از ترکیه بود، توی همین رشته سازه. خیلی کاره مثلا آزمایشگاهی و یه ترکیبی از آزمایشگاه روی کارهای، حالا بهش میگن نان دیستراکتیو تستینگ، ولی میشه مثلا تستای غیر مخرب، میخوام بگم، نمیدونم، حالا مثلا تستایی که مثلا به سازه آسیب نمیزنه و میتونه بررسیش کنه. روی این بود ریسرچش بیشتر. و خیلی آدم گرم و صمیم، یعنی راحتی بود، باش حرف زدم ازش خوشم اومد. فکر کنم اونم از من بعدش نیومد. بعد خوبی که داشت اینه که اینجا دانشگاه استادا یعنی میان گاهی وقتا دانشجو میگیرن، بعد ریسرچ مثلا بهش تی میدن، مثل حل تمرین رو دانشگاه پولشو میده، از خود فاند استاد نمیره. ولی اگه استاد خود ریسرچ که فاند براش گرفته داشته باشه، RA یا ریسرچ اسیستنت به میده. و این یه فاندی گرفته بود از یه ارگانایزیشنی. بعد و دنبال دانشجو براش میگشت و این بهترین چانس بود، چون که مثلا لازم نبود که مثلا برم و تازه دنبال این که یه موضوعی برای تحقیق کردن پیدا کنم. این موضوعشو داشت، یه برنامه‌ای براش داشت، فاندش هم داشت، میخواست یه دانشجو براش بگیره که یعنی خیلی خوب میشد. و در واقع اون که از من خوشش اومد و بعد دیگه قرار شد که بهم خبر بده. هنوز فکر کنم نتیجه نهایی دانشگاه ها نیامده بود، یعنی دانشگاه برای خودشون کیس این بسته ای که تو براشون میفرستی از ریز نمرات و جیاری و تافل و همه اینا رو بررسی میکنن جدا. بعد استادا هم مثلا بررسی میکنن. به حال دانشگاه میتونه تصمیم بگیره که بهت بده، ولی استادی هنوز پیدا نکرده باشه که اون موقع مثلا فاند نخواهی داشت، مگه اینکه دانشگاه مثلا گاهی وقتا برای پی اچ دی ها از همون اول یه سری تی ای ها در نظر میگیرن، چون اینجا اصولاً پی اچ دی بهش فاند میدن. مستره که خیلی بگیر نگیر داره. ولی این دانشگاه اگه نگیره و یه استادی خیلی علاقه داشته باشه، شاید بتونه یه فشارهایی رو دانشگاه بیاره. اگه مثلا چه میدونم یه سری لیمیت های دانشگاه رو رد نکرده باشه، مثلا یه مقداری برای جیاری و تافل در نظر گرفته باشه و اینا، اونا رو رد نکرده باشه، نمیدونم، شاید بتونه استاد یه مانوری بده. ولی یه ذره دست استاد پی اچ دی شاید بازتر باشه. مستر بعید میدونم، اصلا خیلی یعنی استادا خیلی دنبال اسپسیفیکلی دانشجو مستر نمیان بگیرن، میان دانشجوهایی که دانشگاه گرفته اگه بخوان ریسرچ انجام بدن با همون دانشجوهای مستری که اومدن شروع کردن یه ترم کار میکنن. ولی خلاصه آره دیگه این از من خوشش اومد. بعد حالا خنده‌داریش اینه که اون استادی که من بهش ایمیل زده بودم، بعد اینکه این از من خوشش اومد چیز کرد که نه من اینو میخواستم برای ریسرچم، تو نمیتونی. نگه نه تو نمیتونی، تو گفت که مثلا من چیزون کردم. بعد دیگه این استاد به من گفت که این چون اول تو رو میخواسته، تو با اینم مصاحبه بکن، بعد ببین مثلا کدومو دوست داری اونو چیز کن. بعد دیگه منم یه مصاحبه با این گذاشتم. بعد نه که ریسرچش بد بود، فکر کنم خیلی کارهای فاینایت المنت و اجزا محدود و اینا انجام میداد و اینا، خیلی کار مثل سیمیلیشنی و اینا انجام میداد، آزمایشگاهی و اینا هم نبود. خیلی خوشم نیامد از استاده، خیلی هم راحت نبود. یه آقایی بود فکر کنم از تایوان بود، ارتباط خوبی باش نگرفتم.
بعد من خوشم نیومد و اینا. بعد به این استاد گفتم که نه مثلا من با تور ترجیح میدم و اینا، و خوشبختانه هیچ مشکلی پیش نیومد و استادم اوکی بود. همین که من با اون حرف زدم براش کافی بود. خلاصه دیگه این که قبول کرد، این دیگه به من از همون اول دانشگاه تویشنش که تویشن میشه همون چی میشه، هم پول دانشگاه در واقع، پول ترممو دانشگاه پید میکرد و هم مثلا فاند داشتم که حالا این فاندا معمولا یه رنج ثابتیه به حسب شهری که توشی و دانشگاه یه کمی بالا پایین داره، ولی معمولا یه مینیموم زندگی معمولی، حداقل تو آمریکا اینجوریه. نمیدونم، فکر کنم تو کانادا یه ذره شاید بهتر باشه، اروپا رو اصلا هیچ ایده‌ای ندارم، ولی آمریکا معمولا در حد اینکه یه خونه معمولی اجاره کنی و مثلا همون خود خوراک تو بدی، اینه که خیلی از جیب نخوای خرج کنی، خیلی عادیه. که مثلا ترجیح هم اینه که مثلا با یکی هم خونه باشی معمولا، وگرنه زندگی سخت. آره دیگه، خلاصه این دیگه نامه فاندم به من داد و حالا بدشانسی پارتنرم، دوستم نیما، اون در دانشگاه من نگرفت و اون از یه دانشگاه من UIC بود، یونیورسیتی، یکی از استیت یونیورسیتی تو شیکاگو، و اون دانشگاهش اون شد بکنم یادم نیست دقیقا چند تا گرفت، ولی اونی که تصمیم گرفت بره مثلا تو نیویورک بافلو بود و فاندم نگرفت برای اون، ولی خب مثلا جای دیگه هم نبود فانده که ترجیح بده دیگه، اونم تصمیم گرفت اونو بره. اون یکی دوستامونم رفتن تگزاس قبول شدن اینا. حالا من داستان اونا رو تعریف نمی کنم چون به من که ربط نداره، ولی آره خلاصه، ولی همه در واقع یه دانشگاهی گرفتن و دیگه مرحله بعدی شد که حالا کارای سفارت، وقت سفارت بگیریم برای ویزا و دیگه برنامه‌های رفتن رو بذاریم. وقت سفارتم من فکر میکنم اون زمان ما که میشد 2012 بود، نه دیگه 13 شده بود، جواب قبولی ها رو داده بودم. یه ذره قضیه آسون تر بود چون اخیراً هم میگم چند سال گذشته میشنم یه ذره مثل که بد شدن، یا مثلا دانشجوها مثلا اپلای اینا رو میکنن، بعد مثلا کلیرنساشون چه میدونم یه سال به بالا طول میکشه، هی مجبورن دیفر کنن، یعنی مثلا به دانشگاه بگن که مثلا این ترم نمیرسن که بندازنش عقب. زمان ما اینجوری نبود، مثلا میشد که مثلا از اون کیس هم پیش بیاد، ولی به طور کلی معمولا 2-3 ماهه میشد. در نتیجه مثلا وقتای سفارت رو معمولا تو حالا البته هم باید سرچ میکردی یکی بده، خیلی سخت بود، سایتاشون هم خیلی بد بود، ولی معمولا 2-3 ماهه میومد. دیگه ما وقت سفارت گرفتیم، فکر میکنم خرداد بود، کی بود، هنوز تو بهار بود. بعد ما وقت سفارت گرفتیم، تو یه روز نشد، من و پارتنرم بکنم یه روز زودتر از من بود، من یه روز بعدش بودم، که بعدش دیگه ما دبی هم وقت گرفتیم. اون دوستامون ترکیه گرفتم ولی من و پارتنرم دبی گرفتیم. بعد وقت گرفتیم و من رفتم، اول اون رفت، اون خب مستر بود، فاندم نداشت، خیلی انتظاری هم نداشت که چیز کنن، یعنی اون رفته بود که ریجکشن، چون فکر نمی کرد که درجا بهش بدن و مثلا نه حالا درجا ولی کلا اصلا بهش بدن. آره دیگه رفتیم و اون اول رفت و رفتم که خیلی این آفیسری هم که بهش خورده بود خیلی آدم خنده و خوبی بود و خوشحال اومد و گفت خیلی روتین گذشت و اینا. به اون چیز کرد، به اون زمانی ما اینجوری بود، حالا نمیدونم الان چجوری، یه برگ صورتی بهت میدادن اگه که قرار بود که پرونده بیشتر بخواد بررسی شه.
که در واقع کلیرنس خوردیم. بعد نمیدونم رشته عمران هست اون، ولی آره اون رشتهش ترانسپورتیشن بود، من سازه بودم. یه ذره رشتهش خب آسون تر است، سازه باز یه سری چیزای خاص تر داره که یه ذره روش حساسن. ولی آره دیگه اون همون کلیر برگ صورتی رو گرفت و اینا. بعد نوبت وقت من شد. حالا مثلا من مال اون رو دقیق یادم نیست، برام تعریف کرد ولی دقیق یادم نیست که چی شد، ولی مال خودم رو فکر کنم کامل یادم باشه. بعد دیگه من خواهرم هم یعنی اومده بود تو اون سفر بام دیگه. خواهرم و نیما با هم مثلا یه جا با فاصله بعد از سفارت وای میستادن، خیلی هم روز گرمی بود از که تابستون دیگه. اونا بیرون وایستادن دیگه، من رفتم تو که وقتم بشه. بعد میری و اول نمیدونم انگشت نگاری ایناست، بعد میشینی تا این شمارت رو صدا کنن. بعد دیگه وقتی شماره من صدا کردم من رفتم اونجا و بعد آفیسر یا خیلی آدم جدی بود دیگه. من یه سری پروندهم درست کرده بودم از این پاکت ها که مثلا اینجوری قسمت شده، بعد برای هنوزم داریمش. و مثلا یه قسمت برای چه میدونم نمره امتحانامون، ریزنمراتمون، این آفر لتر دانشگاه، نامه فاند، همه اینا رو همجوری تنظیم کرده بودیم، ترجمه همه چی اینا رو همراهمون داشت دیگه. این پرونده دست من بود و بعد دیگه رفتم و این دیگه آفیسر شروع کرد حرف زدن و همجوری مثلا اول عادی مثلا چیز میکرد و اینا. مثلا پرسید که مثلا چی کار کدوم دانشگاه قبول شدی، بعد مثلا اسم دانشگاه رو بهش میگفتم. بعد مثلا گفت که مثلا فاند داریم، گفتم آره. بعد هرچی میگفت مثلا اینجوری نامش رو بهش میدادم. بعد دیگه بعضا پرسید که قراره بری رو چی کار کنی، که خب استادم نامه‌ای که به من داده بود خب میدونستم راجع به چی. بعد گفتم مثلا قراره که structural health monitoring باشه، که میشه همین مونیتور کردن سلامتی سازه، اگه هم ترجمه تحت لفظیشو بگم. آره. بعد دیگه گفت آره چیکار می‌کنی؟ بعد اینو گفتم و اینا. بعد دیگه حالا یه بک استوری هم بگم، من تو چی میگم همون راهنماییم با بابا مثلا ما انگلیس رفته بودیم برای کار بابام و یه 2 سالی اونجا بودیم. مثلا من انگلیسی اونجا یاد گرفته بودم. حالا اوایلش با لهجه بریتیش، ولی خب تغییر کرده بود، ذره لهجه‌ام خونساتر شده، ولی هنوز مثلا یه لهجه من درآوردی خاصی شده از میکس همه چیزایی که داشتم. مثلا پرسید که مثلا تو انگلیسی رو کجا یاد گرفتی؟ بعد گفتم که مثلا با پدرم بودم. بعد دیگه مثلا گفت پدر چی کار است و اینا. بعد کلا دیگه اینجوری ریز دیتیل رو میپرسه و اینا. کلا فکر میکنم، حالا دقیق که نمیتونم، ولی کلا فکر میکنم که مثلا همینجوری ازت سوال میپرسن که مثلا چه میدونم یه شخصیت شناسی کنن، یه چیزو کنن و اینا، ولی تحت هیچ کدوم از اون سوالاش چیزی راجع به این که مثلا میخوای برگردی برنگردی، هیچ کدوم از اینا رو نپرسید. خیلی جدی بود، روتین مثلا این سوالای چیزو اطلاعاتو پرسید و اینا. بعد از اینم که دیگه اینو پرسید که مثلا کجا یاد گرفتی و اینا، دیگه برنامه اونا هم گفتم که چیز کرد دیگه. اون برگ صورتیه رو به من داد. من فقط ناراحت شدم وقتی برگ صورتیه داد. هم برعکس پارتنرم که کلی خوشحال شد که ریجکت نشدم اینا، من ناراحت که چرا به من درجا نداد. حالا مثلا خب چه میدونم، رشته ما کلا سازه یه ذره حساس هست، اینا درجا نمیده. ولی آره دیگه خلاصه این برگ صورتی رو داد دیگه. من اومدم بیرون دیگه. این خواهرم و ما وایساده بودن و دیگه من رفتم و بعد دیگه بهش گفتم صورتی رو دادن و اینا. بعد دیدنم که ناراحتم بودم و اینا. بعد دیگه اونا گفتن چیه دیگه خوبه دیگه. بعد روتینشه. بعد وایسادم دیگه. بعدش هم رفتیم کلی دبی ما شاپینگ تراپی یه سر خرید کردیم که حالمون خوب شه. بعدش دیگه برگشتیم ایران و بعد دیگه همچون منتظر که یه خبری از چیز شه، از این ویزامون شه. دیگه خبری نشد.
همچون یعنی منتظر بودیم و اینا تا یه سری دقیقم یادم نیست اینجا راستشو بخواین فکر میکنم مثلا یه سری تغییرات استاتسی روی این سایت آپلود میشد که مثلا میفهمید که اوکی کیست داره در حال جریانه و فلان و اینا. نمیدونم نزدیک چی شد که ما چیز کردیم، چون آره زمان شروع دانشگاه هم نمیدونم مثلا هفته 3 آگوست بود. بعد دیگه ما فکر میکنم برای اینکه هم تیکت هم بلیط ها گرون نشه و همین که یه سری برنامه داشته باشیم، ما مثلا حالا بلیط قابل کنسل شدن ولی بلیط مثلا 5 آگوست بود نمیدونم گرفته بودیم. بعد دیگه همجور منتظر این بودیم که حتی حالا میتونستیم کنسل کنیم ولی منتظر این بودیم که بیاد. بعد دیگه وایسادیم و اینا فکر میکنم حوالی نیمه جولای، یه ذره از نیمه جولای هم گذشته بود که این چیز اومد. مال من یهو تو سایت زد که ویزات آماده است، مثلا بیا که پیکاپش کنی. حالا اون موقع من یادم نیست، چون الان میدونم که مثلا میشه پاسا رو فرستاد، یه سری ایجنسی ها میرن میفرستن و برات میزنن و میارن. اون موقع یادم نیست اصلا همچین چیزی ممکن بود یا نه، حداقل ما نمیدونستیم دیگه. خلاصه من که اینو دیدم سریع بلیط گرفتم و اینا که بلافاصله برم. مال پارتنرم هنوز نیومده بود و هنوز نیومده بود و اینا دیگه. من بلیط رو گرفتم که برم درجا، چون اینجوری هم بود که سفارت نمیرفتی، میرفتی پست، اینو یه فرمی رو پر میکردی، پستتو میذاشی توش، پست میکردی به سفارت که بعدم مثلا تو همون پست فکر کنم میومد دیگه. من رفتم همون روز اول دراپ آف کردم و بعد دیگه رفتم هتل. به همجایی 2 دل بودیم برای پارتنرم که مثلا چیکار کنه، بیاد نیاد، چون اگه میومد میخواستیم درجا بزنیم چون داشتیم خیلی نزدیک اون تاریخ بلیتمون میشدیم دیگه. تصمیم گرفتیم که گفتیم بیا ولی فوقش چند روز طول میکشه دیگه، بعد مثلا حالا میبینیم چی میشه. بعد دیگه اون راه افتاد و فکر میکنم از فرودگاه که داشت میومد هتل چیزش اومد که حاضره. بعد دیگه کل خوشحال شدیم که چقدر خوب که اینجوری شد و اینا. اونم سریع رفت چیزاشو پست کرد دیگه. پاسمون رو فرستادیم و دیگه همجوری منتظر بودیم که جواب بیاد. اینم فکر میکنم مثلا یه هفته مونده بود به اون تاریخ بلیتمون بود. آره فکر کنم اواخر جولای بود. بعد دیگه همینجور اونا رو فرستاده بودیم. حالا وضعیت بغرنجی هم بود چون که ما توی کشور خارجی بودیم، پاس هم نداشتیم. بعد حالا مثلا اون 1-2 روز اولش خوب بود، خوش گذشت و اینا، میرفتیم دبی مال، میرفتیم سینما، خوش میگذرد. بعد دیگه همچون که میگذشت هیچ خبری نمیشه، هی ما منتظر چیزی نمیومد. هی هم نزدیکتر به این تاریخ سفرمون میشدیم که شروع کرده بودیم به فکر اینکه اوکی کنسل کنیم، پستپون کنیم، عقب بندازیم، چیکار کنیم. بعد دیگه گذشت تا یعنی فکر کنم کی بود، فکر کنم 2 روز مونده بود. هی هم هتلمون رو تمدید میکردیم و هی بلیت برگشت به ایرانمون رو هی پوش میکرد، عقب مینداختیم. بعد بالاخره فکر کنم 2 روز مونده بود چقدر که این استاتسه، چون توی این سایت چیز میکرد که مثلا این ویزا خورد توی پاس دیگه. مثلا فکر کنم 2 روز مونده بود که یهو زد که خورد و بعد دیگه ما منتظر این پاس که بیاد. خلاصه آخرین ویزای ما، فاصله بین ویزای ما اومدن تا وقتی که قرار شد بریم ایران، بریم سفر اصلیمون، شد 1 روز.
یعنی ما بلیط داشتیم که برگردیم ایران، کنم مثلا شب قبل روزی که قرار بود بریم. منتها فکر کنم اون موقع ایناگوریشن روحانی بود، این روحانی تازه چیز شده بود، داره تقریبا اون موقع بود، همون شبش بود. بعد یهو کلی پرواز خارجی و اینا قرار بود بیاد، اینا یه جورای آسمون رو بسته بودن، اصلا نمیدونم دقیقاً چی بود، ولی پرواز ما هی دیلی میخورد، هی میرفت یه ساعت عقب. بعد تازه در نظر بگیر من نه با خانواده خداحافظی کرده بودم، باز پارتنرم چیز کرده بود، اون خداحافظیاشو قبلش کرده بود، من هنوز هیچ کاری نکردم. من گود بای پارتیم خودم توش نبودم، مثلا رو تلفن کنم یه تلفن زدم با همه خداحافظی کردم ولی توش نبودم. خلاصه آخر این پرواز ما صبح روزی که ما شبش داشتیم میرفتیم رسید ایران دیگه. من فکر کنم من خودم یه چمدونم بسته بودم، پارتنرم که حتی چمدونم نبسته، اون مامانش براش اونو بس. بعد دیگه آره دیگه، بعد رسیدیم، من فقط رسیدیم یه ذره خوابیدم دیگه، چمدونا رو نهایی کردم و دیگه فکر کنم یکی از داییامم دیدم که خداحافظی کردم باش. بعدش دیگه آماده شدیم بریم فرودگاه دیگه. آره دیگه رفتیم فرودگاه و بعد دیگه سفرمون شروع شد. حالا دیگه بقیه‌شو شاید یه روز دیگه تعریف کنم دیگه، فکر کنم ویدیو یه ذره طولانی شد، ولی آره دیگه این شد پروسه تصمیم گرفتن ما برای اپلای و رفتنمون به آمریکا. حالا نمیدونم اگه این داستان من جالبه براتون، اگه شما در حال تصمیم برای اپلای کردنین یا ردی کردین و اینا، برام بنویسین که مثلا شما چیز اتفاق خاصی افتاد براتون که چیز باشه، دلیلاتون برای رفتن چی بود و سوال خاصی راجع به پروسه من دارین بنویسین و من سعی میکنم مثلا جواب بدم. حالا یه سری ویدیوی دیگه هم میخوام بگیرم راجع به خود اومدنم و اینکه همون شروعش چطوری بود و بعد دوره دانشگاهم چطوری بود و بعد راجع به کارم حرف بزنم. خوشحال شدم اگه تا اینجای ویدیو رو دیدین. اگه دوست دارین لطفاً لایک و سابسکرایب کنین و میبینمتون تو ویدیوی بعدی. مرسی، خداحافظ.